امروز اجلاسیه یکمی مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم برگزار گردید که در کار آن اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون اشتراک و سخنرانی نمودند. در آغاز جلسه 10 مسئله در روزنامه جلسه وارد گردیده مورد بررسی قرار داده شده، از جمله رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و معاونانش انتخاب کرده شدند. پس از انتخاب رهبریت نو مجلس ملی، رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی در اجلاسی سخنرانی نمودند. گزارش همکارانمان. 17 اپریل اجلاسی یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم برگزار گردید که در کار آن اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون اشتراک و سخنرانی نمودند. در اساس ماده 17 قانون کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان درباره مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تا انتخاب شدن رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، اجلاسی یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم تحت رئیسی کلانسالترین عضو مجلس ملی نظام قاسم آغاز گردید. طور اطلاع داده بودیم 27 مارس سال 2020 انتخابات مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان برگزار شده بود. در آن 25 نفر اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان انتخاب گردیده. روز 15 اپریل سال 2020 در اساس فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان 6 نفر اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تعیین شدند که همگی 31 نفر اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان انتخاب و تعیین گردیده در تالار شرکت داشتند. در اجلاسی یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم معاون سروزیر مملکت، رئیس سود کنستیتوسیونی، رئیس سود عالی، پروکورور گنرالی، یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آید به مسئله های حقوقی، رئیس کمیسیون مرکزی انتخابات و رایپرسی و وکالتدار آید به حقوق انسان اشتراک داشتند. طبق رگلامنت کار اجلاسی هیئت کاتبات عبارت از 3 نفر و روزنامه اجلاسی عبارت از 10 مسئله درباره انتخاب کمیسیون به حسابگیری آوازها در اجلاسی یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم درباره انتخاب رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان باید با مقرر نمودن شماره معاونان رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره انتخاب معاونان رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره تأسیس کمیته ها و کمیسیون مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره انتخاب رئیسان کمیته ها و کمیسیون مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره تأسیس دادن شورای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره شماره هیئت کمیته ها و کمیسیون مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره انتخاب نمودن هیئت کمیته ها و کمیسیون مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره رهبر دستگاه مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اینچنین کمیسیون به حسابگیری آوازها در هیئت 5 نفر تصدیق گردیدند. وکیلان اجلاسی یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم به محاکمه مسئله های روزنامه اجلاسی شروع نمودند. اوید به مسئله دویم روزنامه درباره انتخاب رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پیشنهاد عضو مجلس ملی عادلزاده دلبر رحیم اوید به انتخاب عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی به وظیفه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان به محاکمه اعضای مجلس ملی پیشنهاد گردیده از جانب وکیلان مجلس ملی رحیمی فرهاد، امانزاده الهام تیمور و قانونزاده شادیگل خدابخش محاکمه و دستگیر یافتند. سپس طبق ماده 3 دستور مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان نام و نسب نامزد پیشنهاد گردیده به بیولتن های آوازدهی پنهانی وارد گردید. اعضای مجلس ملی طریق آوازدهی پنهانی
نامزدی محترم رستم امامعلی را به وظیفه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان جانبداری نمودند. پس از انتخاب گردیدن به وظیفه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، محترم رستم امامعلی در اجلاسیه سخنرانی نمودند. سپس کار اجلاسیه یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم تحت رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی جریان گرفت. اوید به مسئله های سیوم و چهارم روزنامه اجلاسیه اوید به مقرر نمودن شماره معاونان رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و درباره انتخاب معاونان رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پیشنهاد رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره انتخاب نمودن عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان احمدزاده رجببای را به وظیفه معاون یکم رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و نامزدی عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان فیضوف یادگار دایارویچ را به وظیفه معاون رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان جانبداری نمودند. سپس اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در اجلاس یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم سخنرانی نموده. اوید به مهمترین پهلوهای حیات سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، پیشگیری همه گونه تهدید و خطرهای زمان معاصر از جمله وبای عصر کرونا ویروس و دیگر سمت‌های حیات جامعه دستور و هدایت‌ها دادند. پس از سخنرانی پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان، اجلاس یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم به کار خود ادامه بخشید. وابسته به مسائل دیگر روزنامه اجلاسی از جمله درباره تأسیس کمیته‌ها و کمیسیون مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان قرار کرد که در مجلس ملی 5 کمیته و کمیسیه باید به نظارت دستور تأسیس داده شود. همین طریق رحمان دلشاد سفربک رئیس کمیته مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان باید به تامین اساسهای کنستیتوسیونی، حقوق و آزادی‌های انسان، شهروند و قانونیت. حکیمزاده قربان رئیس کمیته مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان باید به مسائل اگراری، شغل اهالی و اکولوژی. گلزاده محمدشاه قربانعلی رئیس کمیته مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان باید به مسائل اجتماعی، حفظ صحتی، علم، معارف، فرهنگ و سیاست جوانان و زنان. رحیمی فرهاد رئیس کمیته مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان باید به هماهنگسازی فعالیت مجلس ملی با مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، حاکمیت اجراییه، اتحادیه‌های جمعیتی، واسطه‌های اخبار عامه و رابطه‌های بین پارلمانتی، جمعه‌زاده شریفجان رئیس کمیته مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان باید به اقتصادیات و کمیونیکاسیا، قانونزاده شادیگل خدابخش رئیس کمیسیون مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان باید به نظارت دستور انتخاب گردیدند. با قرارهای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان شمسزاده عبدالجبار سیمومین با سبب به کار دیگر گذاشتنش از وظیفه راهبر دستگاه مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان آزاد گردیده، ادریسزاده الیاس مومین راهبر دستگاه مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تعیین گردید. با همین اجلاس یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم به کار خود انجام بخشید.